حضوری پرشور، مؤثر و به هنگام. مردم بصیر ایران جمعه 24 خرداد تصاویری زیبا از سرزندگی، صمیمیت، همبستگی و علاقه به سرنوشت کشور به نمایش گذاشتند. حالا ساعت به 9 شب رسیده. صف مردم 3 ساعت‌های اولیه انتخابات تا بیرون از مسجد رفته. در تصویر می‌بینید. ساعت 9 شب شد، هنوز 3 ساعت. به خاطر کشورم هر کاری باشه میکنه. خودمون هر جوری بود رسوندیم. تازه میترسیدیم تمدید نشه. به 14 ساعت قبل برگردیم، به 8 صبح امروز. عهدی که باز یک انگشت استامپی نشونش شده بود. نشونش همینجا. همه جا مراقب عهدشون بودن. این عشق و عزت آقا فقط همه. قبل صندوق یاد امام بود. بوی سعادت میاد اینجا، بوی خوشبختی میاد اینجا. من اول زیارت کردم، بعد دوباره دنبال صندوق میرم. این جمعیتی که میبینم به نظرم خیلی با مرا، من جدی میگم. معرفت همین پدری بود که قبل از شروع زنبیل گذاشته بود. برنده این انتخابات منم. چرا؟ برای اینکه دوتار از هم اومدم. معرفت همین که باز هم صف بستن. همه شادم. کیکم میارن مردم پس. هیچ موقع. به خاطر کشورشون همیشه میان. صف علکیه یا نه؟ راسته. نه خیلی صف حقیقیه. گفتم مردم نمیان آخه. کی میگه؟ همین رأی میدن، مطمئن باشی. رأیتون رو لو میدین؟ نه خیر. معرفت پدر بزرگی بود که باز با عصا ایستاد. تا اون موقع که نفس دارم میام. معرفت ایستادن بود در زیر آفتاب. تو این گرما نمیمونی، چه کاری بود اینقدر مهمه؟ دوست دارم این کارو بکنم. امروز امیرعلی هم ژست بزرگ‌ها رو گرفت. شانسدار تو دستشه. بردیم یا نه؟ حتما بردیم. بر سر دوراهی اومدن و نیومدن کم نیاد. دمای آخر انتخاب کردم که بیام. با افتخار میام رأی میدم. هر تیپی خودش یک خط از انشای امروز ایران. میگفتم فقط محسن ها میان رأی میدن. نه جوان ها میان. میان بیخیال. بعد از اینم کم نمیاری. تا هر وقتی بزنیم تو دهن آمریکا، تا هر وقتی آمریکا بزنیم. سند افتخاری است برای کشورم. اونا هر چی میخوان بگن بگن، ما میخوایم راحت زندگی کنیم. به اونا ربطی نداره. هر کی که بدخواه این مملکته، میخوام ببینم اگه بازم ما جوونام اومدیم، روتون کم شد یا نه. و این انشای کسانی بود که هنرشون عاشق ماندن است. ایرانیان 24 خرداد در گوشه گوشه کشور با برگه های رأی خود کتاب انتخابات 92 را تدوین کردند. تصاویری دیدنی از این حضور انبوه و افتخار آفرین از سراسر ایران. We'll be right back.
ایرانیان خارج از کشور هم یک دل و یک صدا با هموطنان داخل با حضور در 128 حوزه اخذ رأی در 96 کشور در خلق حماسه پرشکوه سیاسی سهیم شدند. نخستین رأی در نیوزیلند به صندوق انداخته شد. ایرانیان مقیم نیوزیلند همچون سایر هموطنانمان در داخل و خارج از کشور امروز به پای صندوق‌های رأی آمدند تا با حضور پرشور خود یک بار دیگر عشق و وفاداری خود را نسبت به انقلاب و ایران اسلامی نشان دهند. با توجه به اختلاف ساعت موجود، اولین رأی 11 انتخابات ریاست جمهوری اسلامی ایران در ولینگتون پایتخت نیوزیلند به صندوق انداخته شد. افتخار می‌کنم به عنوان اولین ایرانی که تونستم رأی خودم رو در صندوق انتخابات ریاست جمهوری بندازم. ایرانیان مقیم ترکیه هم در انتخابات حضوری چشمگیر داشتند. ایرانیان ساکن در جمهوری آذربایجان هم با حضور در محل اخذ رأی در حماسه 24 خرداد سهیم شدند. ایرانیان مقیم کشور پاکستان همراه با هموطنانمان در ایران و دیگر کشورهای جهان با حضور فعال و گسترده در 5 حوزه انتخاباتی در 11 دوره انتخابات ریاست جمهوری شرکت کردند. هموطنان مقیم مالزی هم با حضور چشمگیر در محل اخذ رأی در حماسه 24 خرداد سهیم شدند. 11 دوره انتخابات ریاست جمهوری کشورمان همزمان با داخل ایران و 95 کشور دیگر در افغانستان هم با شور و نشاط خاصی برگزار شد. همه ایرانی های مقیم افغانستان آمده بودند. در دبی صدها ایرانی مقیم امارات همگام با دیگر هموطنان رأی خود را به صندوق ریختند. در دهلی پایتخت هندوستان هم حضور ایرانیان مقیم این کشور بسیار پرشور بود. ایرانیان مقیم ارمنستان همچون ایرانیان داخل و خارج از کشور با شور و نشاط خاصی در پای صندوق‌های رأی حاضر شدند. هموطنان ایرانی مقیم ارمنستان با اشاره به اهمیت این دور از انتخابات ریاست جمهوری کشورمان شرکت در آن را یک وظیفه دینی و میهنی توصیف می‌کنند. ایرانی‌ها در سراسر جهان با هر گرایش سیاسی پای صندوق‌های رأی آمدند که در 11 دور انتخابات ریاست جمهوری شرکت کنند و در سرنوشت مملکت خودشون سهیم باشند. وطنم این شکوه پا بر جا در دل التهاب دوران ها. ایرانیان در بیروت هم حضور پرشوری در پای صندوق‌های رأی داشتند. هموطنان مقیم ایتالیا امروز در شهرهای روم و میلان همگام با دیگر ایرانیان در داخل و خارج از کشور برای انتخاب رئیس جمهور آینده ایران آرای خود را به صندوق‌های رأی ریختند. در اتریش هموطنان همپای دیگر ایرانیان در پای صندوق‌های رأی حضور یافتند. ایرانیان مقیم آفریقای جنوبی حضوری پررنگ در شعبه اخذ رأی داشتند. ایرانیان مقیم فرانسه هم با حضور در پای صندوق رأی در پاریس در انتخابات شرکت کردند. در لندن در پی حضور گسترده مردم تعرفه ها قبل از پایان ساعت رای گیری به اتمام رسید و درخواست تعرفه جدید شد. ایرانیان مقیم تاجیکستان نیز برای خلق حماسه سیاسی دیگری امروز پای صندوق های رای رفتند تا از حق مشارکت خود برای تعیین سرنوشت کشورشان استفاده کنند. ایرانیان مقیم کشور عراق و زائران عتبات آلیات همگام با هموطنان خود در ایران اسلامی حضوری چشمگیر در 11 دوره انتخابات ریاست جمهوری داشتند. زائران و مسافرانی که روز انتخابات قصد ورود و خروج از عراق را داشتند در فرودگاه‌های بغداد و نجف اخذ رأی صورت گرفت. هموطنان مقیم ایالات مختلف آمریکا نیز همگام با ایرانیان در سراسر جهان از نخستین ساعات آغاز رأی‌گیری در پای صندوق‌های اخذ رأی حاضر شدند و در این حماسه بزرگ سیاسی ملی شرکت کردند.